درود و مهر به همه شما دوستان عزیزم. همونطور که در ویدیوی قبلی اشاره کردین، ما چالشی به اسم سفرهای ما با هوش مصنوعی هست. البته توضیحاتی که میخوام تو این ویدیو بدم این هستش که ما قصد داریم اطلاعات پروازها و انواع اقسام اطلاعات دیگری رو از طریق هوش مصنوعی به دست بیاریم که بعدا خودمون شخصا با تجربه شخصی خودمون اطلاعات پرواز و یا اطلاعات دیگر رو خودمون پیدا کنیم و این دو قسمت رو، یعنی هوش انسانی و هوش مصنوعی رو با هم مقایسه بکنیم و ببینیم واقعا کدوم از این آپشن ها برای ما مناسب هست که سفرهامون از شهر دالامان، از این شهر به جنوب آسیای شرقی وصل بشیم و این اطلاعات مفید رو هم در اختیار شما میخواییم قرار بدیم که امیدواریم مثمر ثمر بوده باشه. پس با ما همراه باشید و سپاسگزارم از کامنتاتون و از سابسکرایبتون. بدرود. خب بچه ها، من از چت جی پی تی استفاده می کنم که یکی از ابزارهای هوش مصنوعی هستش. من سوالامو ازش میپرسم و شما هم نتیجه ها رو روی همین صفحه میبینید. اولین سوالی که کردم این هست که برای سفر ما به آسیای جنوب شرقی با شروع اولین کشور ویتنام و مالزی چگونه پیشنهادهایی دارید معرفی کنید. این سفر برای 6 هفته است. خب حالا من این سوال رو میزنم و ازشون میپرسم ببینم چیا میگه. خب چه هیجان انگیز، چه جالب. سفر 6 هفته‌ای به آسیای جنوب شرقی از ویتنام به مالزی. خب داره برنامه رو میده. هفته های 1 تا 3 ویتنام، هفته اول. اینا همه به اصطلاح اطلاعاتی که داره بهم میده. نکات مهمش هم گفته بین شهرها میتونه با اتوبوس قطار یا پروازهای داخلی ارزون قیمت جابجا بشید. خب اینا همه سوالاییه که من باید روشون نگاه کنم ببینم به چه صورتی. این یه نمونهش بود. اوکی، بریم برای نمونه بعدی. خب برای من خیلی مهم بود که ببینیم قیمت پروازها به چه صورتیه، چون ما از شهر دالامان باید به استانبول پرواز کنیم. میخوام قیمت پرواز از شهر دالامان به استانبول رو بپرسم ببینم به چه صورتی جواب میده. اوکی، لیتس گو. بزن بریم. داره تلاش میکنه، سرچ میکنه. چقدر سوال داده. خب قیمت پرواز از دالامان به استانبول بسته به تاریخ سفر، شرکت هواپیمایی و زمانی که بلیط را رزرو میکنید متفاوت است. خب معلومه، مشخصه دیگه. برای مثال در تاریخ 8 آوریل 2025 پرواز مستقیم شرکت جت ای از دالامان به استانبول 845 لیره ترکیه است. همچنین شرکت‌های هواپیمایی مانند ترکیش ایرلاین و پیکاسو و ایجت پروازهای مستقیمی در این مسیر ارائه میده. خب ما که تو ماه آپریل نمیخوایم بریم، بنابراین باید عوضش کنم، بگم برای ماه جون به ما بده. اوکی، من اینجا سوالم رو دوباره میزنم.
برای ماه جون لطفاً باید خیلی مؤدب بانه صحبت کنیم باش. اوکی مثلا بریم چی میگه برای ماه جون. برای ماه جون قیمت بلیط هواپیما مای گاد چقدر گرون داره میگه. برای مثال شرکت ترکیش ایرلاین قیمت بلیط های خود را برای این مسیر در ژوئن 2025 حدود 5136 لیره ترکی اعلام کرده. همچنین بر اساس اطلاعات موجود قیمت بلیط های رفت و برگشت در این مسیر از $39 آمریکا شروع می شود. برای یافتن بهترین قیمت ها توصیه میشه از ابزارهای مقایسه قیمت بلیط ها در وبسایت های معتبر استفاده کنید و رزرو خود را چند هفته قبل از تاریخ پرواز انجام دهید. همچنین انعطاف پذیری در تاریخ سفر می تواند به یافتن قیمت های مناسب تر کمک کند. خب این قیمت ماه ژوئن داده به پول ترکیش لیر خیلی گرون گفته، 5136 فقط یه رفت گفته. خب بچه همونطور که دیدید پرواز دالامان به استانبول رو 5136 لیر گفت که خیلی گرونه، ولی خب این هوش مصنوعی داره پیشنهاد میده و ما خودمون باید تحقیق بکنیم که به چه صورتی هست که اون برنامه بعدی ماست. ولی من چند تا سوال دیگه اینجا گذاشتم که میخوام ببینم باز این هوش مصنوعی به چه صورت به ما جواب میده. گذاشتم این سوالای منو که اینجا گذاشتم. سوال اولی بهترین مسیرها و کشورهایی که پیشنهاد میکنه: حمل و نقل از ترکیه تا آسیا، هواپیما یا زمینی، ویزا برای ایرانی و انگلیسی، جاهای دیدنی و مقصدهای خاص، وسایل مورد نیاز برای تابستون، نکات ایمنی و هشدارهای سفر. خب بریم ببینیم چی میگه به ما. Let's go. بریم دوباره. خب در حال جستجوه، ولی ما خودمون باید کارهای خودمون رو بعداً شخصاً انجام بدیم. خب اینجا داره به ما اطلاعات خوبی رو میده، بهترین مسیرها و کشورهایی که پیشنهاد میکنه. از دالامان یا استانبول به آسیای جنوب شرقی بهترین و سریعترین مسیرها با هواپیما به شهرهایی مثل بانکوک، تایلند، کوالالامپور، مالزی، هانوی یا هوشیمین، سایگون، ویتنام، بالی، اندونزی، داننگ، ویتنام، خوش آب و هوای خاص. اگر زمینی برید کشورهای آسیا میانه گرجستان، ارمنستان، ایران، پاکستان، هند، مسیرهای ماجراجویانه ولی طولانی و گاهی پر از ریسک. پاکستان که اصلا. ولی خب بریم به بعدی. حمل و نقل از ترکیه تا آسیا، هواپیما یا زمینی. هواپیما که خب مشخص سریع، راحت، امن‌ترین گزینه. زمینی هم برای ماجراجویی خوبه، ولی ممکنه با مرزهای سخت، گرمای زیاد و مشکلات ویزا روبرو بشین. اوکی. ویزا برای ایرانی و انگلیسی. ایرانی ها خب به طب تایلند، مالزی، اندونزی نیاز به ویزا ولی برخی قابل دریافت در فرودگاه آنلاین هستند. برای ویتنام هم ایرانیان نیاز به الکترونیک ویزا که از قبل باید اقدام بشه. انگلیسی ها اکثرا این کشور را بدون ویزا یا ویزای فرودگاهی دارن. لازم نیست زیاد نگران باشم، فقط تاریخ ورود و خروج مشخص کنم. خب این برای ما راحته، چون که مارتین که خب انگلیسی، پاسپورت انگلیسی داره، منم خدا رو شکر پاسپورت انگلیسی دارم به خاطر ازدواجم با همسرم مارتین. خب پس من ویزا احتیاج نخواهم داشت، خدا رو شکر. خب بریم جای دیگه هم که خیلی گفته، جای دیدنی، مقصدهای خاص، وسایل مورد نیاز برای تابستون.
نکات ایمنی و هشدارهای سفر. آب معدنی بنوشید، نه آب لوله کشی. ببینید بچه ها، مواظب کلاهبرداری توریستی، تاکسی، تورهای دروغین. ببینید چقدر هوشیاره این هوش مصنوعی. خب وسایل با ارزش رو در هتل یا قفلدار نگه دارید. از حیوانات خیابانی دوری کنید. حمله یا بیماری درسته. پوشش مناسب در معابد و مکانهای مذهبی رعایت بشه. اوکی. خب پس این برنامهش بود. آخرش هم میگه اگه بخوای میتونم برات یه برنامه سفر اختصاصی طراحی کنم از دالامان تو یکی از کشورهای آسیایی، همراه با جدول مسیر، قیمت، هتل و نکات مفید دیگه. دوست داری از کجا شروع کنیم؟ مثلا مقصد اولت کجا باشه؟ خب این خیلی عالیه، ولی من بعداً تحقیقات شخصی خودمو به اصطلاح تست خواهم کرد. ولی تا اینجا خواستم بهتون نشون بدم که چت جی پی تی 40 این اطلاعات خوبو به ما داد که واقعاً بی‌نظیره. پس در ویدیو بعدی از نکات دیگه راجبش صحبت میکنیم که برام خیلی مهمه که اونا رو بدونم که با شما به اشتراک بذارم.